وای چقدر نشنانی چقدر نشنانی وای چقدر نشنانی میزنم به گردنم سرگل مانی میزنم به گردنم سرگل مانی لینا بابا داری چی کار میکنی؟ منونی ایدی داره با مامانم صحبت کنه خب؟ همین شعری بگی تازه خونده که گوتلا زر داره درمونه درد داره میگو مامان بابا زد گوتلا زر داره بابا خیلی تاکید کنه میگو مشهد شلوغ حواس دورم بود دستش ول نکنی همش حواس نشبو خب الان مامان کانوری دیشتید شعر خوند آها قربونت و بابا بگو ماشین ما نبی ماشین یکی دیبی به جاده مونده بی بعد همین سال کنسته بی از ما کن نبی چه قلیبه بی باید یه اکساسی میکنم برای تنابوشی کنیم سفر داره؟ ها سفر بوری بسته قشنگه
خوردم یه دونه فلکس خوردم. بالله عادی فلاکس کوچیکه. آقای بسن گوشی تا 10 تا بیار تا سه باقی سالاد که؟ هم سالاد. استالی پیکنیک هم بیاد لحظه ریز یه دونه سس شیشه‌ای هم بده. واین شیشه‌ای نداره. اینو خوبه. اینو خوبه. برای برو دونو هر جایی که دوست داری. سه این شون، سه علادین شون، سه سرا نفتی شون. اینو خوب باحاله. چند شما چی داره؟ چی میخوای؟ نارنگی تو بیا. پنکشون سکن. شهر باحالیه خلاصه. لینا آبازی. اینجا بپیشنم. برو عباس اینجا نه برو عباس یا تا آدم برو عباس جدی ما آقا شونجا تا آسمون رفته. نده که یه بار دیگه یک خسته شدیم
نیایه زینب با خواه دادم با خواه این هم شارود فاطمه خانم نه فعلا 500 تا دیگه داریم یعنی ای خسته تا خوب بیام نه یه 200 تا شهر مصراحاتی کنیم یه نهار یه چیزی خوریم بعد دوباره حرکت کنیم باش رستوران دنیا واسه چند فاطمه باشه این قسمت یوز بلنجر آسیایی و یوز بلنج ایرانی خیلی معروفه قسمت سبزوار یوز بلنج خیلی زیاد هم داره همین مسیری که بینی هم مسیر تردد شونه آی بیرون تمام تابلو زه 90 یعنی با صورت 90 باوره مشاهدات هم خواستم به 90 بالاتر نیره خودیه به خاطر یوز بلنج یا جوابی باید آروم بره مران یوزها به تیله یوزها را میکشیم ایران سرشار از یوز 120 نماد کشور ایران هم یوز پلنج باز مانسا که یکی تا خطر برخورد با یوز پلنج باز والله یه پوست پسته که 120 ایچنه احتیاط باشه محل عبور یوز پلنج آسته برانید باز تا 40 کیلومتر پیش رو ماشاءالله چقدر باحال چه نوته داره خاطر این منطقه چقدر خوبه که اینقدر مثلا تابلو زنه که بفهمی خاطر حیات بحث داخلی است یوز پلنگ آسیایی هست نه ایرانی دونی خواه این گونه کمیاب احتمالا جالب دانشون رو برانسی بزن رسیم به 100 کیلومتری هرم ایدی جان خدا را شد سیمیز ناراحت نبود مردم به هم موسا هم تخمه تارو کن بیا تخمه تارو کن ممنون برداشتم داره داورزن چی رو می‌خوای؟ یعنی داورشون رو بزنه چه ساعتی سازدهنی یعنی سوالی که تحریک کنه ندیدی ساعت چه؟ همین کنار سکان دیده سکان برای ساعت برام ریزی کنید ساعت نبید حالا میدم سوال نمیده سکان تابلو دلیلش؟ زیر خب مثلا تازه و عقب‌تر بودیم درامه گویا که دور بیده من دلیلش؟ مثلا نام قبر مادر امام رضا کجاست بعد واسه یه 1 کیلومتر ورتر خب جواب شد فکر کنم نام سر تابلو حسیانه ولی حالا جلوتر اگه دیم استباراتی گم اگه زردر منظور دیو بزرگ دیو ها؟ یکی دوره است برم اینو مخشه نبینیم این سوالی که حالا تر کرده چنه
فاطمه بله فاطمه زنه بطنم بله برای سی مشهد مستقیم یا استراحت کنیم نه به بستگی به نظرم خودتونه. استراحت کنه تو خواستم ماشینم نیمه ما یکم برونم استراحت کن حداقل توانایی اینو داشته باشیم یه غذا یه چیزی درست کنم بخوریم مسافت خیلی طولانی اومیم خیلی راستی وکیلم زنگ زد آه گویا که همین باقرین دستگیر کردیم واقعا ها خدایا شکر گو نصف بیشتر نقشه زیر سر هوبی فقط حالا منتظرن که هم دستل شلو بده آه که بینه من چی کنه در پیله می برگرده خدا رو شد اگر خدا بخواد بینم برگرده خب حداقل دغدغه پیله داشتیم جایی نرو باشه بیا عزیزم برو باهاش بازی کن چقدر باز خیلی نداره شوی بود اون وقت دوباره خونه گیر بودی کنم باش تا برای کامپود یه چیز بیارم لینا تو توپ نگرفتی بازی کنی؟ یه مغز من خواهدی یه لباس هست که یه بزنسته چی شد؟ توپ نگرفتی بازی کنی میگو بابا بهم گفت جرون بابا چرا دروغ میگی؟ آره مامان بابا یه گفت جرونه کجا بابا تا بریم مشهد میگیره مامان موهات اینجوری کن نگاه کن لینا اینجوریش کن کجا تا بهت بریم گفت تو جرونه بازار کجا بهت گفت جرونه تا بریم تو بازار برات میخرم قول بهت دادم این رفیقانت کنونه ایدی حالا یا به نامای صبرن یا خود وسیله بسن بیارم برم. کنسرت چیز آهای حساب بدی؟ اصلا یه قد کار بکنی بشن یه دقیقه بریم سفره ولی ها با همه همکاری کنه نیو بخوا فقط کار کنه اکسره گیره سا چشم دی همین گوره بخواست بکنه با گم پچیده نیون بخوام عصبی هم بابا عصبیه به ما چه که خوش عصبیه بیا سری ما خالیش کنه تو نده همسفر کسی نباید معتاده بدش کن فقط چی نگه یه چی یخ یه چی بشنه نه کارش عصبیه معتاده بدش بعد
جدا به خونه نشسته. ای گل راحت نیستیم شب یه فیلم ببینیم. ما راحت نیستیم فیلم کنیم سریع نیست. چقدر خوشگله تیل شدی زنم؟ بعد خوشگله نه دوستش دارم زنم چقدر دوستش دارم؟ وقتی هم چشاش بسته است یعنی تو نمیتونی دیگه دست بزنی بهش. نه گشنته ماما؟ ماما میخوام غذا داغ کنم بخوریم. این لوبیا قارچه ماما. دوست داری لوبیا قارچ؟ آره عشقم؟ قاطی کنم بکنم؟ لینا نینیو دوست داری؟ لینا چشم برو بشین رو صفحه تا برات بریسم برو خب بیام کمک فاتی صفحه رو کنم فاتی نونه؟ نونه میگه نه اپراتینی برید چند خوابه نیستوری فاطمه عجیبه خوبی؟ زینب درسی هم مثلا چی ماشینیه متای رانندگی کنه؟ اتوبان خطرناکه ایگم کربلات بیمه نه؟ نی بود دیگه ولش تو بسم الله این رفتار تا اصلا نیپسند ما حدثت یه راننده شخصی جرافتی هستی خود نیتی هم طلبکاری اصلا نیازی نیست با تو بحث کنم بچه تونه بحثی کنی چی هم بلش کنین بحث اتوبان نکنین مخصی خشم میگم ازیتی بود کنی تا به خوبی بش خسته بودی سه میخوام ماشی برونی خودی آجیسی خود دیگه خسته بود ماشین سوار ببین رای مورد رسته با خود ماشین با اصلا دست سوارش نشید